بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه 8 صفر تا 100 بیماری‌های ورم پستان در گاو شیری خوش آمدید. در جلسات قبلی در مورد واکنش التهابی پستانی نکات کلیدی و مهمی رو در مورد روند صحیح شیردوشی 2-3 بیماری رو با هم مرور کردیم: بیماری استافوروس، بیماری استرپوگالاکتیه، علائم درمانگاهی، پیشگیری، کنترل، درمان، همه اینا رو با هم پیش رفتیم. امیدوارم حتما ویدیوهای قبلی رو دیده باشید. اگر ندیدید حتما ببینید. از الان به بعد باز هم ویدیوهای جذابتری رو در خدمت شما خواهیم بود. یکی دیگر از بیماری‌های ورم پستانی که در سطح گله ما می‌بینیم به خصوص در فصل تابستان ورم پستان تابستان است با عامل باکتریایی اکتینومایسیس پایوژنز هستش. نام قدیمی این بیماری و این میکروب کورینوباکتریوم پیوژنز هستش که باکتری به شکل باسیل گرم مثبت چند شکلی. خب من 2-3 نکته مهمی رو میخوام خدمت شما بگم. دوستان عزیزم، یکی از مشکلاتی که ما وقتی فارغ التحصیل میشیم یک سری نکات تئوری و آکادمیکال آموزش گرفتیم، ولی وقتی میریم در سطح فارم، من دامپزشک وقتی وارد فارم میشم با یک سری ابهامات خیلی شدید، بیماری های مختلف روبرو میشم که واقعا تشخیص بر من خیلی سخته. یکی از دلایلی که من این ویدیوها رو دارم خدمت شما توضیح میدم و این بیماری ها رو کاملا توضیح میدم 2 مسئله است. یک، هم نکات علمی و هم عملی. یعنی شما بعد از اینکه این ویدیوها رو میبینید بسیار راحت‌تر میتونید بیماری رو تشخیص تفریقی بدید و راحت‌تر میتونید بیماری رو تشخیص بدید و میدونید که مهمترین مسئله در درمان بیماری ها تشخیص بیماریه. اگه من درست تشخیص بدم که این بیماری واگیردار هست، محیطی هست، عاملش با ویروسی، باکتریال، قارچیه، چی هست، راحت‌تر میتونم درمان دارویی بدم. این چند تا نکته رو گفتم که بدونید تا آخر ویدیو با من باشید. خب 2-3 نکته مهم در مورد ورم پستان تابستانه. یکی این که ورم پستان تابستانه معمولاً در گاوهای خشک و در تلیسه‌های مایع کرده آبستن سنگین و هنوز نزاییده ما مشاهده می‌کنیم. یک نکته طلایی. 2، مورتالیتی این بیماری بسیار زیاده. مورتالیتی یعنی چی؟ یعنی مرگ و میر. یعنی اگر دام ما درگیر این بیماری میشه معمولاً پروگنوز درمانی بسیار ضعیفی داره و بسیار خطرناکه. این نکته دوم. نکته سوم که چی؟ عملکرد این پستان کاملا، این بافت قده پستانی کاملا معمولا حتی در صورت اینکه تو مراحل اولیه ما درمانهای خوبی رو هم بذاریم، عملکرد بافت پستانی 1 کارتی یا 2 کارتی از بین میره. پس 2-3 نکته تو الان گفتم. یه نکته خیلی مهمتر، ورم پستان تابستانه، اسمش روشه. یعنی چی؟ یعنی معمولا در ماهای تابستان این اتفاق میفته. ببینید من کاملا کاربردی دارم خدمت شما این بیماری رو توضیح میدم. و 4 این که به شکل تکگیر ما توی گلمون اتفاق میفته، اسپورادیک هستش. این اصطلاحات رو هم میگم که تو ذهنتون ریویو بشه، اون چیزایی که تو دانشگاه خوندید. یعنی بیماری معمولاً به صورت تکگیر، مورتالیتی بسیار بالایی داره، توی گاوهای خشک و تلیس‌های آبستن سنگین اتفاق میفته و به خصوص در ماه‌های تابستان. 4-5 نکته مهم گفتم، اینا رو تو ذهنتون داشته باشید. خب این یکی از دلایلی هستش که ما راحت میتونیم این بیماری ورم پستان رو نسبت به بیماری‌های ورم پستان دیگر تشخیص تفریقی بذاریم و راحت تشخیصش بدیم. خب حالا ممکنه یک سری اصطلاحاتی اینجا حالا ذکر شده یا یک سری اصطلاحاتی روی اسم میکروب ها گذاشته میشه که ما اصلا نمیدونیم چیه. من میخوام فقط بهتون بگم که اکتینومایسیس پایوژنز، پایو یعنی چرک، به اصطلاح علمی بهش میگیم عفونت‌های چرکی، یعنی پیوژن یعنی چرک یا عفونت‌های چرکی. این باکتریه که این باکتری فرصت طلب هستش. هر جا که خراش روی پوست باشه، روی بافت پستانی باشه و عرض کنم بند ناف عوصله خوب ضد عفونی نشده باشه و یا زخم‌های شیردان، نوک پستان و حتی آبسه‌های ریوی، به راحتی این باکتری نفوذ میکنه
رشد میکنه، کلونیزه میشه و تکثیر پیدا میکنه و فیستول و آبسه‌هایی رو ایجاد میکنه که به راحتی قابل درمان نیست، به دلیل اون دیواره محکم و ضخیمی که بر دور اون آبسه‌ها ایجاد میکنه. دیگه آنتیبیوتیک به راحتی وارد اون آبسه نخواهد شد و درمان بسیار سخت میشه. خب این باکتری در عفونت‌های رحمی هم ما می‌بینیم. اکتینومایسیس پایوژنز ما تو گاوهایی که تازه‌زا هستن، این بیماری میتونه به عنوان یک باکتری مهاجم اولیه یا ثانویه باشه، ولی معمولا مثل ثانویه خودش رو نشون میده. به صورت اولیه هم اگه باشه توی رحم کلونیزه بشه، معمولا در گاوهای آبستن منجر به سقط میشه و در گاوهایی که غیر آبستن هستن نازایی یا ناباروری اتفاق میفته. یکی از دلایل، بس یک نکته تو پرانتز داشته باشید، حالا توی بحث‌های مامایی که انشالله تو جلسات بعدی بحث‌های بیماری‌های رحمی و بیماری‌های تولید مثل رو با هم خواهیم داشت، در مورد اکتینومایسیس پایوژنزه که یکی از نکات مهم ناباروری در گله‌های شیری ما میتونه این باکتری باشه. خب اپیدمیولوژی و بیماریزایی اکتینومایسیس پایوژنز چی هستش؟ عامل ورمپستان در گاوهای خشک و تلیسه‌های آبستن، همونجوری که در نکته اولی که اول ویدیو براتون توضیح دادم، و بیماری اسپورادیک یا تکگیر هستش. علت شیوع در تابستان چیه؟ چرا این بیماری شد تو تابستان؟ چون عاملش از طریق جمعیت مگزها و حشراته که معمولا این باکتری از بستان سال درگیر این بیماری یا عفونت به گاوهای سالم ما منتقل میشه. خب بیشتر در فصل تابستان و در فصل پاییز ما این بیماری رو میبینیم به دلیل فعالیت جمعیت مگزها. تو ایران تو گاوداری هایی که با مدیریت ضعیف، نیمه صنعتی، سنتی و صنعتی هایی که مدیریت خوبی ندارن، بیشتر این بیماری رو ما میبینیم به دلیل اینکه سمپاشی و کنترل جمعیت مگس در اون دامداری ها کمه، مدیریت بهداشتی ضعیف هستش و این بیماری خودش نشون میده. خب بیاییم چند نکته خیلی مهم در مورد علائم درمانگاهی، علائم اختصاصی رو خدمت شما توضیح خواهم داد. خب در ادامه این ویدیو در مورد بیماری ورمپستان تابستانه خدمتتون توضیحاتی رو دادم. یک سری نکات طلایی رو اول ویدیو توضیح دادم. حالا میریم برای علائم درمانگاهی بیماری ورمپستان تابستانه با عامل اکتینومایسیس پایوژنز. خب دوستان عزیزم، این بیماری همیشه به صورت فوق‌العاده خودش رو نشون میده. تو چند جلسه قبلی یه طبقه بندی با هم داشتیم در مورد علائم ظاهری بیماری ها که میتونه فوق حاد، حاد و تحت حاد باشه. اگر هنوز ندیدید ببینید اون ویدیو رو که این اصطلاحاتی که ما به کار میبریم کاملا متوجه بشید. این بیماری همیشه به صورت فوق حاد نشون میده. یعنی چی؟ یعنی همیشه تب بالاست، هارت ریت بالاست، یعنی ضربان قلب، بی اشتهایی در دام ما اتفاق میفته. دام ما معمولا دیپرس، افسرده، ضعف و تلو میخوره موقع راه رفتن و احتمال خیلی زیاد هم با سقط خودش رو توی دامداری نشون میده. خب علائم اختصاصی این بیماری چیه؟ عرض کردیم خدمت شما که بیشتر در تابستان خودش رو نشون میده و بروز میده. بافت پستان معمولا سفت، متورم، ملتهب، قرمز رنگ و بافت پستان وقتی شما دست میزنید میبینید کاملا سفت، اصلا اون انعطاف پذیری خودش رو نداره، مثل سنگ شده. یعنی دامدار میگه پستان یکی از این کارتی های پستان گاو من مثل سنگ شده. خب این قده معمولا یک یا دو تا کارتیه رو درگیر میکنه و میتونه کل 4 کوارتر درگیر بشه که به سرعت بافت پستانی فعالیت خودش رو، یعنی تولید شیر رو از دست میده و دام دیگه توانایی تولید شیر به صورت طبیعی نخواهد داشت. معمولا شیر به صورت در ابتدا به صورت آبکی، بعداً به صورت چرکی و یکی از علائم اختصاصی دیگه شیر رو که ما تخلیه میکنیم و از کارتیه خارج میکنیم به صورت چرکی و بسیار بدبو هستش. علائم دیگه‌ای که معمولاً تو بعضی از دام‌ها که اگر زنده موندن
و درمانی روشون صورت گرفت که میدونید که پروگنوز درمانی معمولا ضعیف هستش، اگر هم زنده بمونه به صورت مزمن خودش نشون میده دام برمیگرده، خوراکش اشتهاش برمیگرده به صورت طبیعی، ولی بافت پستان توانایی تولید شیرش رو از دست میده و کارایی خودش رو از دست میده. این بیماری به صورت مزمن در دامداری خودش نشون میده که بافت پستان سفت و چرکی و بعضی وقتا میبینیم یک فیستول یا یک مسیری رو به سمت بیرون از داخل پستان مسیر باز میشه و این همون آبسه پستانیه که خدمت شما اول ویدیو توضیح دادم که این باکتری ایجاد یک دیواره محافظ و بسیار قوی دور خودش ایجاد میکنه، ایجاد یک آبسه چرکی میکنه و بعضی وقتها این آبسه باز میشه، به صورت یک فیستول چرک تخلیه میشه. خب پس اگر توی دامداری شما یه همچین علائمی دیدید، در فصل تابستان بوده، ببینید من دارم مرور میکنم دوباره خدمت شما، فصل تابستان بوده، تکگیر هستش یا به صورت مزمن چند تا از گاوها رو ما دیدیم که یک همچین علائمی دارن، حواسمون باشه بریم برای کنترل و پیشگیری این بیماری. خب تشخیص این بیماری چجوریه؟ خب اکتینومایسیس پیوژنس یک علائم فوقی که من براتون توضیح دادم رو داره، یعنی بافت پستان مثل سنگ میشه، چرکی و بسیار بدبو بودن شیر رو همراه خواهد داشت و تورم حاد کارتیه‌ای که همراهش هستش و اینها هم که خدمت شما گفتم آبسه و علائم عمومی شدید. و یکی از مهمترین کار برای اینکه تشخیص قطعی روی بیماری بذاریم کشت باکتری و آزمایشگاه هستش. خب درمان این بیماری به نظر شما پروگنوز خوبی خواهد داشت؟ مطمئناً خیر. میکروبی که بتونه دیواره خیلی ضخیم و محکمی رو دور خودش ایجاد بکنه، آیا آنتیبیوتیک میتونه نفوذ بکنه به داخل بافت پستان؟ خیر. خب اگرچه عامل بیماری در آزمایشگاه نسبت به پنیسیلین حساس هستش، یه چیزی میخوام بهتون بگم. ما بعضی وقتا دامدار ما یا دامپزشک کارشناس یه نمونه شیر رو میفرسته آزمایشگاه برای کشت آنتی بیوگرام، یعنی یک سری دیسک های آنتی بیوتیکی روی اون کشت باکتری که توی آزمایشگاه انجام دادن بهش میگیم تست آنتی بیوگرام، یعنی ببینیم چه آنتی بیوتیک هایی رو روی این بیماری میتونه به ما کمک کنه. یه نکته‌ای که ما متاسفانه همیشه باهاش روبرو هستیم و با مشکلات عدیده‌ای که سطح فارم با سطح آزمایشگاه میتونه نسازه همین مسئله است. یعنی تو آزمایشگاه به ما میگن برفرض داروی آنتیبیوتیکی مثل پنیسیلین روی این باکتری میتونه حساس باشه و تاثیرگذاره، اما به صورت کلینیکال کاربردی در سطح فارم هیچ علائم بهبودی نخواهیم داشت و دلایل مختلف که وارد مسائل فارماکولوژی نمیشن. خب پس به پنیسیلین باکتری حساس هست، اما در سطح فارما هیچ علائم بهبودی با تزریق پنیسیلین نخواهیم داشت. پس پنیسیلین هیچ وقت داروی چویس خوبی در درمان این بیماری نیست و استفاده نکنید. درمان عمومی با داروهای وسیع الطیف مثل تتراسیکلین ها و درمان آنتیبیوتیک های وسیع الطیف و داروهای دیگه بسته به نوع شرایط دامداری ها میتونه تفاوت داشته باشه، ولی تتراسیکلین ها نسبتاً بهتر از پنیسیلین ها میتونن تاثیرگذار باشن. در هر صورت پس پروگنوز خوبی نخواهد داشت و درمان کارتیه همیشه فعالیت بعد از اینکه ما درمان میکنیم اصلا یکی از اهداف درمان این که دام رو از حالت سپتیسمی و حالت فوق‌العاده درش بیاریم. اول ما گاو رو سیو بکنیم، گاو رو نجات بدیم نمیره، بعد به فکر پستانش باشیم. معمولا روند درمان من دامپزشک در سطح فارم اینه، اولویت ما زنده ماندن دام هستش، بعد مراحل بعدی. خب پس دام ما با درمان‌های آنتیبیوتیکی و درمان‌های حمایتی، سرم تراپی و کارهای دیگه‌ای که انجام میدیم معمولاً برمیگرده و اگر برگرده بافت پستان توانایی تولید شیر خودش رو از دست خواهد داد. خب پس پروگنوز خوبی نخواهیم داشت در درمان این بیماری. پیشگیری و کنترل اکتینومایسیس پیوژنز اینجا اهمیت خودش رو برای ما دو چندان میکنه
وقتی که بیماری در گله ظهور پیدا میکنه و درمان خوبی نخواهیم داشت برای اون بیماری، یعنی چی؟ یعنی ما بیشتر باید حواسمون باشه برای کنترل و پیشگیری. همیشه پیشگیری ارزان‌تر و بهتر و سهل الوصول تره نسبت به درمان بیماری ها، به خصوص در این زمینه بیماری هایی که درمان آنتیبیوتیکی و با پروگنوز ضعیفی روبرو هستن. خب موفق ترین درمان برای این کارها معمولا سعی کنید گاوهای خشک، کلیسه های نزاییده، همیشه یک نفر باشه که اینها رو مانیتورینگ کنه، مشاهده کنه. اگر احیانا میبینید عدم بالانس در پستان، ما میبینیم کارتی های پستان یک کارتی داره متورم میشه، قرمز میشه، ملتهب میشه، سریعتر ارجاع بشه به دامپزشک و پیشگیری بکنیم. و بهترین کاری که در همون زمان خشکی این جور گاوها رو تشخیص بدیم و درمان بکنیم. حالا اگر این ورم پستان ها در گاوهای خشک بودن و در تابستان اتفاق داره میفته، ذهنمون بره به سمت اکتینومایسیس پیوژنس و سریعتر کارها و اقدامات لازم درمانی رو انجام بدیم. چه کار بکنیم؟ عرض کردیم خدمت شما ناقل و عاملی که باعث انتشار این میکروب میشه مگس ها هستن. پس مهمترین کار سمپاشی دوره‌ای، کودروبی دوره‌ای و ضدعفونی دامداری و محیط دامداری و رعایت اصول بهداشتی بهترین کاری هستش برای پیشگیری و کنترل این بیماری. خب یه نکته هم اینجا خدمت شما بگم، موفق ترین، البته دامداری با دامداری فرق میکنه، هر دو از من ایراد نگیرید. یک سری MC ها یا انفوزیون های داخل پستانی ما داریم که آمپیسیلین دارن یا کلوکساسیلین دارن. اینها نسبتاً در درمان یا پیشگیری این بیماری میتونن مناسب باشن. اینا رو تو ذهنتون باشه. دامداری با دامداری فرق میکنه، ولی اکثر دامداری ها میتونه یک کار مناسبی باشه، به خصوص در گاوهایی که خشک میکنیم و گله هایی که شرایط بهداشتی خوبی ندارن. حتما از دیسی که داره کلوکساسیلین هستش استفاده بکنیم تا حدودی پیشگیری از شیوع این بیماری باشه. امیدوارم که مفید بوده باشه. اگر احیانا نکته‌ای مبهمی تو ذهن شما ایجاد شده، سوالی برای شما پیش اومده، بر من کامنت کنید، جواب میدم. موفق باشید. ویدیوهای بعدی با من باشید. بیماری‌های دیگری رو در مورد ورم پستان با هم مرور خواهیم کرد. موفق باشید.